سلام به شما دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز دوشنبه تو یک عصر بهاری میخوایم با همدیگه تو خیابون پیروزی قدم بزنیم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه ما باشید. در ضمن اگر هنوز عضو کانال ما نشدید میتونید ما رو همین الان سابسکرایب کنید و لایک یادتون نره. با ما همراه باشید. بيت خل المكان ما بينا